سلام، من رضا اسد هستم. پروژه‌ای که پشت سرم می‌بینین تازه از تنور اومده. یه فورس F38 اسمش سایه است. بریم ما هم ببینیمش. Camper maker, Mr. Van is an old kind man and he ran. Camper maker, Mr. Van is an old kind man and he ran. His eyes sad as an old kind man and he ran and he ran. His eyes sad as an old kind. رضا جون از بیرون بگو که چیکار کردی بریم تو. این ماشین فورس F38 سوختش بنزین، اتاقش هم که شرکت آفاکو زحمتشو کشیدن و عرضم به خدمت شما که طراحی و دیزاین داخل این ماشین برای 4 نفر هستش. حالا میتونیم بریم که از بیرون شروع کنم بگم چه چیزایی داره که بریم داخل. همونجور که میبینین در کمپری، پنجره های کمپری، پروژکتور بیرون، سایبون، دوربین 360 درجه توی این قسمت ماشین هستش. قسمت پشتش زاپاسبند، نردبون برای دسترسی به سقف ماشین و یه پنجره بزرگ وسط اینم که دوباره یه پنجره کمپریه. یعنی یه بار این باز هم میشه، میتونه این یه باز بار بشه، این باز میشه. هم میتونه این جداگونه باز بشه. بعد این قسمت ماشین پرکن مخزن آب، ورودی برق 220 ولت، خروجی دوش بیرونی، آب سرد و گرم. بذار ببینم. این قسمت موتور برق. چرا موتور برق گذاشتیم ما؟ چون روی این ماشین کولر کمپری هستش. نه، کولر کمپری نیستش، کولرش ایستاده است. راستی یه دونه کولر داره. برای تامین برق کولر شما میتونی با اینورتر هم کولر رو روشن بکنی. خیلی ها میگن چرا موتور برق میذاری؟ برای اینکه یک کولر بتونه 5 الی 6 ساعت کار بکنه شما حداقل یه چیزی حدود 1200 آمپر باتری لازم داری که بتونی با اینورتر اون رو روشنش بکنی. حالا اوکی روشنش کردی، برای شارژ کردن اون 1200 آمپر باتری خودش یه داستان خیلی پیچیده‌ای پیش میاد که بخوای اونا رو شارژ کنی. به همین دلیل ما موتور برق رو میذاریم که زمانی که میخوان از کولر استفاده کنن موتور برق روشن شه، یا زمانی که به برق شهر دسترسی دارن ماشین رو که تو برق شهر بذارن، کولر دیگه برقش رو از برق شهر استفاده میکنه. موتور برق بنزینیه. این موتور برق بنزینیه، استارتیه و کیلس هم داره، یعنی با ریموت هم میتونی روشنش بکنی، لازم نیستش که حتما بیای پایین و دکمه‌شو بزنی. اینجا چیه؟ این قسمت اینجا، اینو ببندم من. این قسمت هم قسمت تاسیسات اون هستش. پمپ آب، باک بنزین موتور برق، باتری معذرت میخوام، باتری لیتیوم 200 آمپر، قسمت کنترل برق 220 ولت، تابلوش جدا از تابلوی برق 12 چرا دو تا ولت. قطع کن داره اینجا؟ برای اینکه بتونیم برق شهر، برق موتور برق و برق اینورتر رو اینا رو تفکیکشون بکنیم. بعد کنترل پنل سولارش هستش، اینورتر 4000 وات، شارژر باتری لیتیوم و جعبه رله های فیوزدار قسمت های اینم مصرفی. رابطی که از اینم بیرون رابط برق مال 220 رو برق وصل می‌کنیم به اینجا. داخل. اینم منبع بنزین موتور برق و اونم پمپ آب. پمپ و اونم ریموت صفحه آب گرم کنه. دیسپلی آب گرم کنه آب گرم دیزلشه. کنه از اینجا و این آنتن هم برای ریموتشی که از راه دور منتها آب آب گرم کن چون یه دونه ریموت هم داره، لازم نیست هر دفعه بخوای برای روشن خاموشش بیان اینجا. با همون ریموت از داخل چون دیسپلی داره تمام تنظیمات رو با ریموت هم میتونی از داخل انجام بدی. این در واقع میشه گفت کلید و صفحه دیسپلی و ثانویه‌اش هستش. خب بریم صندوق اون طرف هم بهم نشون بده. یه صندوق هم مثل این اون طرف داریم، درسته؟ بله، یه صندوق هم اون طرف هستش که در واقع فضای بار و سیلندر گاز اونجا قرار داره. که هر وسیله‌ای بخوای میتونی توش بذاری. اضافه اون کته، اینجا هم که فضای بار.
این باکس زیرش چیه؟ باکس زیرش یه دونه اجاق گاز، یه منقل باربیکیوه. ببخشید. اون زیر این چیه؟ قسمت هم یه دونه باربیکیو گازیه. مشخصه که مالک ماشین کباب بازا. جوج بازم اونجا وایساده. خب این بیرون اتاق دیگه کاری نکردی؟ بیرون اتاق دیگه نه. پشت ماشین، پشت این اتاق این طرفش مخزن گازوئیل آب گرم کن و بخاری درجا. چرا میگن بعضی وقتا باید نفت بریزیم تو برای بخاری اینکه درجا؟ گازوئیلی که ما تو ایران داریم درصد چربیش خیلی بالا هستش و همون چربی باعث میشه که به مرور زمان شمع بخاری درجا یا حالا آب گرم کن جرم بگیره و خیلی زود مستهلک بشه. بهتره که نفت که چربیش کمتر هستش اون رو بریزین که آسیبی نمیزنه اگه نفت به بریزیم؟ هیچ عنوان. بهتره پس. خیلی بهتره. پس ای کسانی که این ویدیو رو میبینید و بخاری درجای گازوئیلی دارید، نفت بهتر است. بله. بریم توی ماشین ببینیم چه خبره. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. بازم از این ویدیو واسهتون درست میکنیم. ویدیو رو لایک کنید، برامون کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید. و اگر قسمت رنگبندی ولکان رو دیدید یا ندیدید برید ببینید، چون ما هم اون موقع قرار بود این سبز رو بزنیم ولی نشد. ولی نه خیلی هم تلاش کردیم واسش. خب بفهمید. طبق معمول که در میبینید کمپری، سطل زباله، پرده. هر وقت دیدید کاروانی موکت داره کفش، باید کفشاتون رو در بیارید. واردش که میشیم این قسمت اول یه جا کفشیه. صبر. قدتون چقدره؟ من 186. یعنی 2 متر حداقل. 2 دو متر و 10 سانت. 2.20 ارتفاع اتاقه. 2.20 ارتفاع بیرونشه. نه که ارتفاع داخلی 2.20. بفهم. این جلو جا کفش. اینجا یه جا کفشیه. اوه چه در باحالی، یه بار دیگه بازش کنید. به به چه خمی آقا جنس رضا. دکورهای ما کلا چوب هستش. چوب MDF اصلا استفاده نمی‌کنیم. چوب ضد آب. چوب پلی‌وود ضد آب خارجی. خیلی من سالها میدیدم اروپایی‌ها گوشه‌های کرو دارن و حسرت می‌خوام که چرا ایران نداریم. این مرسی قسمت- از شما. چکری. سینک خونگی، شیر خونگی، یخچال ایستکول 5 فوت. این قسمت فضای زیر. خب دستگیره ها همه مخصوص کمپر، قفل داره که تو حرکت اینا باز نشه. این قسمت هم باز کمد، درش مثل همون باره. این طرف اجاق گاز تلویزیون چند اینچ؟ 32 اینچ. اینجا هم باز یه فضای بار برای مثل میشه رختخواب و بازش اینا کنی؟ داریم. تلویزیون میاد میره کلا این طرف، این فضا باز میشه. که این فضا پنجره هم داره. اگه مثلا بچه کوچیکم باشه اینجا میشه خوابون بشه. خیلی سخته. بیفته. بخوام تو در ببندی. خب این پشت چی داریم؟ اینجا قسمت کنترل بر تجهیزات برقی هستش. مانیتور دوربین 360 هستش. بعد ولتاژ باتری، گیج مخازن، صفحه کلید کنترل پنل، سایبون و یه پورت فندکی هم اینجاست. یه پریز برق هم با USB اینجا هستش. 2 مدل USB و انواع پریزها رو هم میخوره. تو اینجا که چیزی نه، یه پریز دیگه هم اینجا یه دونه گذاشتن پریز هم که اون اینجا قسمت هم. احتمالاً چای ساز یا قهوه ساز میشه. اینجا هم که کمدای کامودای بزرگ. بالا. خب آه. یه جامون عوض کن. اجاق گازش هم از مدل خونگیه ولی بامزه است اجاق گازش. به خاطر این بامزه است که این شعله ها این شکلی بلند میشه و اینجا رو راحت میتونین تمیزش بکنین.
این پیشنهاد شما بود یا انتخاب خودشون؟ انتخاب خودشون بوده، این تجهیزات به انتخاب خودشون بوده. ببینید این وقتی میگیم اجاق گاز خانگی تو خونه تکونی وجود نداره ولی تو ماشین تکون هست. این صدا رو مگه اینکه ورش داری کلا باز به هر حال بازم صدا رو صدا میده. خواهد بود. پس وقتی میبینید اجاق گاز کمپر گرونه، بله گرونه. گرون. اینجا هم که 3 تا کشو برای وسایل آشپزی. کولری که گفتم ایستاده هستش. این مدل بهش میگن کولر پورتابل دیگه. آره کولر پورتاب میگن. یه خروجی ونت هوای گرم داره که ما اینو از زیر ماشین دادیمش بیرون. بعد دیگه خودش باد گرم هم تولید میکنه. گرمایش هم داره این کولر. بله خوبه. گرمایش هم داره این کولر. مصرفش چقدره؟ 10 آمپره. اوه 220. بله. اینا هم باز کن. اینا هم که کمدای بالا. پس تا دلت بخواد داره. آره چراغای سقف میشه روشن کنی؟ بله. LED همین است دیگه. آره. خیلی هم قشنگ. خب این قسمت هم که اینو بزنم چراغ حمامش هم روشن بشه. این قسمت هم که کابین حمام و توالت برقی سایز بزرگ خردکندار. خردکندار دیگه قرار شد نگیم. برقی. چون مردم تصویر سازی چه میکنن که داره خورد میشه. له گفتن دیگه خورد کن رو نگید. من اینو هواکش بزنم هم داره. ببینم. تاچ کن فقط. خیلی محکم تاچ کردم رفت. بعد از اون بعد خرابش کردن. درش بیارم. آره زیادی فشار دادی کلیدو. خود صاحبش هم اینجا وایساده. خب اینم حموم دستشویی که میبینید خیلی بزرگ نیست. فکر میکنم 90 در 90 باشه. درسته؟ 85 تا 85. حالا من میخواستم اون عدد زشت رو نگم که شما گفتی، اشکالی نداره. بریم به قسمت جذاب ماجرا. ناهارخوری رو برامون. اینجا برو توش بشین. 4 نفر به راحتی میتونن اون اینجا پرده هم بده بشینن. پایین میزنن. یه میز ناهارخوری 4 نفر. 4 نفر میتونن اینجا بشینن. این زیر 2 تا باکس هستش که اینجا میتونن برای وسیله گذاشتن استفاده بکنن. بعد موقع خواب این میز برداشته میشه، میاد این وسط روی اینا قرار میگیره. این 2 تا دوشک میفته وسط. یه خواب 2 نفره اینجا داریم. میشه انجامش بدی ببینیم؟ بله. حالا بذار توضیح بعدیش هم بدم، بعد اینو انجام بدیم. میخوام اول اون تخت کنیم بعد توضیح بدیم. برای اینکه تخته هاشون بالاست. آها. بعد از اون بالا برداریم. خب پس شد اینجا یه تخت 2 نفره عرض 100 نفره. عرض داخلی 195 در 120. از 120 بیشتره اینا؟ نه 120. مطمئنی؟ من ساختم. 120 در 195. اونجا کلید بخاری در جاست. خب یه نکته رو اینجا بگم. این کلید بخاری در جا محل قرار گرفتنش خیلی مهمه. شما هر جای اینو نمیتونی نصبش بکنی. شما اگه اینو ببری تو ارتفاع بالا نصبش بکنی، چون سنسور تشخیص دمای بخاری داخل اون کلید هستش. اون سنسوره که تشخیص میده دمای محیط چند درجه شده، حالا قطع بکنه یا همچنان کار بکنه. اون در واقع باید وسط اتاق باشه. بعد جایی باشه که میخوابی کنار سر، تو ارتفاع سرت، نزدیک به محل خواب باشه که شما توی خواب اگه احساس کردی سردته از همینجا بتونی درجه رو زیاد کنی، کم بکنی، خاموش کنی. نخواد به خاطرش پاشی بری تا جلوی کنترل پنل و این کار رو انجام بدی. پس این شد قسمت پایین. اینم همون پنجره‌ای که از بیرون دیدینش، میتونیم باز بکنیم. این فریمی که کامل باز هم میشه. باز میشه دوباره. از یه چیز جذابی که داره این ماشین یه دونه تخت آسانسوری داره. یه تخت از بالا میاد پایین. من مخصوصا از این زیر تکون نخوردم که شاید خیلیا بگن که خب یکی که اون بالا خوابید میخواد بخوابه، این پایین دیگه قابل استفاده نیست. الان من با قد 186 بدون اینکه تغییری تو مدل نشستنم بدم اینجا نشستم. مضاف بر این که
تنظیم ارتفاع این تخت دست خودمونه. هر جایی که بخوایم میتونیم اینو نگرش داریم و ارتفاع بشه. پایین ترین حالتی که میاد چقدره؟ این الان پایین ترین حالتش. خب خیلی باحال و دلبازه. یه سانروف بزرگم اونجا داره. البته من اگر بودم یه پنجره‌ام بالاش میذاشتم، یعنی چون اون سانروف اینجا 2 تا هست، پنجره‌ای میشد. آره میشد 2 تا پنجره روی هم گذاشت، ولی خب چون اون سانروف اون بالا گذاشتیم دیگه عملا نور و تهویه هوایی که برای قسمت بالا لازم هست از اون سانروف تامین میشه. آره. حالا 2 تا صفحه اونجاست، این سفیدا. اون سفیدا، اونها صفحه هایی هستش که میاد اینجا قرار میگیره برای تخت پایین. متوجه شدم. خب بده باره بالا. فیلمو تون نکردم و با همین سرعت خودش داره میره بالا. اما اگه باتری ماشین تمام بشه اینم دیگه تکون نمیخوره، ثابت میشه. درسته؟ آره دیگه. و از نظر ایمنی هم کمربند داره که این کلید چیه؟ کلید چراغای چراغای اینجاست. اینجاست. از نظر ایمنی هم 2 تا کمربند ایمنی اینجا هست. 4 تا 4 تا کمربند کمربند داره. از ایمنی. 4 نقطه متصل میشه به سقف و 2 تا ریل داره به خاطر اینکه توی اون مسیر بدون کوچکترین تکونی بازیشو انجام بده. خب دیگه یه دونه آب گرم کنه دیزل داره این ماشین برای گرم کردن آب و 20 لیتر هم مخزن آب گرمش هست. این مخزن آب گرم از آب مصرفی مجزا هستش، یعنی وقتی آب گرم کن روشن میشه 20 لیتر آب به هر دمایی که بخواین گرم میشه. بعد دیگه توی شیر، سینک، حمام اینا به صورت سرد و گرم شما میتونین استفادهش بکنین آب رو. مخزن آبش 140 لیتره. مخزن‌های فاضلاب سیاه و خاکستریش هم در مجموع 150 لیتر هستش. بعد و اما سوالی که مسلما خیلی الان میپرسن، هزینه تجهیز این ماشین در این تاریخی که الان ما داریم تحویل میدیم 9 دیماه 1404. هزینه قیمت دلار اتاق- 136,000 تومان. البته خب این ماشین با 136 تومن درست نشد، الان 3 ماه هست که پروسه با تجهیز دلار شد. 80 تومان خریدش. تقریبا از مرحله اتاق سازی شرکت آفاکو گرفته تا اینجا که کار تموم شده حدود 2 میلیارد و 300 هزینه تجهیز این ماشین شده. یعنی قیمت خود ماشین خام یه طرف بدون هیچ گونه اتاقی 2 میلیارد 1,600 ماشینش. خب الان 1,600. اون موقع خب یه مقدار پایین تر بوده خریدن دیگه. منظور اینه که ماشین رو بذارید کنار، هزینه اتاق سازی و تجهیز الانش 2 میلیارد و 300 مجموعش شده که شامل تمام تیر تخته ها و تجهیزات از داخلی و سازیش اتاق سازی و گرفته، تمام تجهیزاتی که دیدید توی فیلم، دکوراسیونش، لوازمی که روش هست، از پنل خورشیدیش، سانروفا، پنجره ها، درها، اجاق گاز، یخچال، سینک، پمپ، باتری، هر چیزی که دیگه داخل این ماشین اضافه شده. تو فیلم دیدیم و ندیدیم، بله، چون بخششو ندیدیم دیگه، قایمه. فقط مخازن رو ندیدین، آب گرم کن رو ندیدین دیگه، مابقی بخاری درجه هم ندیدین. اینجا زیر پای تو توی این باکس هست. شماره تلفن چیه آقای اسد؟ 912 150 52 98. پیج اینستاگراممون هم که همون رضا اسعد، رضا نقطه اسعد. آره، دو تا فارسی ای هم داره. بزنین سرچ بکنین پیدا میشه. و اینکه اگه کسی کمپر بخواد نمونه کاراتو بجز تو پیجت جای دیگه میتونه ببینه. بعد آها، بیاد اینجا. اینم من یه توضیح بدم. من چون ورودی خروجیامون یه مقدار زیاد هستش، ماشینی که آماده میشه مثل همین الان میبینیم مالکش جلو در ماشین مالک اونجا وایساده. وایساده که بره، نگاه کنید. یعنی ناشش. ماشین که آماده میشه ما آخرین دستمال رو میکشیم تمیزش میکنیم، مالک جلو در وایساده که فوری سوار شه بره. برای همین هیچ وقت من اینجا ماشین آماده ندارم که مثلا کسی بخواد بیاد اینجا از نزدیک ببینه. ماشینایی که هستن همه در حال تجهیز هستن و نیمه کاره هستن. به همین علت شما اگه میخواین نمونه ها رو ببینین، بهترین انتخاب یا همین کانال
یوتیوب آرش هستش که فیلم ها کامل با توضیحات هستش، یا اینکه توی پیج اینستاگرام خودمون ویدیوهاشون هست و هر ماشین یه اسمی داره که میاد اینجا. اسم این ماشین؟ اسم این ماشین سایه است. این ماشین از روزی که اومده تا الان که تموم شده توی هایلایت های استوری یه اسم برای خودش داره و تمام روند تجهیزش اونجا هست. مرسی از وقتی که گذاشتی. قربونت. یه دقیقه دوربینو بگی منم یه توضیح آخر بدم. مرسی از شما که دارید این فیلم رو نگاه میکنید. خیلی سرده به خاطر این گذاشتم. اگر کمپر دارید یا مثل آقای اسد کمپر ساز هستید، من خوشحال میشم که بیام از محصول شما یا از محصولاتتون یا از کمپرتون فیلم بگیرم و توی این کانال بذارم. برای من آوردش اینه که کانالم دیده میشه و به طب میدونید که یوتیوب درآمد خیلی جزئی هم داره. درآمدی که من از یوتیوب دارم 1/10 درآمد فیلمام که میدم ادیتم نیست، یعنی هیچی در نمیارم من از این کانال. دوست دارم یک دایره المعارفی درست بشه که نسل بعد از من بدونن که ما از کجا شروع کرده بودیم و به کجا خواهیم رسید. پس اگر اینجوریه با من تماس بگیرید. لینک تلگرام من توی پیج اصلی کانال هست، میتونید از اونجا به پیام بدید و اینکه ممنونم که کانال منو سابسکرایب میکنید، برام کامنت میذارید، ویدیوها رو برای دوستاتون شیر میکنید و مرسی از وقتی که گذاشتید. ارادت.